سعید چرا جوابمو نمیدی؟ من که بهت گفتم من هیچی به عمو جان نگفتم. فکر کردی من سادم و هیچی حالیم نی؟ تو این حرفا رو حفظ کردی و مدام فیلم بازی میکنی. از یه چیزی مطمئنم و اونم اینه که تو رفتی همه چیزو به بابا گفتی. پس مواظب باش چشمم بهت نیفته، چون اگه یه بار دیگه این حرفا رو تکرار بکنی شاید مجبور باشم. سعید! سعید! همین الان بیا پایین. اخلاق باز چی شده؟ سمیرا لطفاً برو بیرون. به نظر خیلی عصبانی میای. سمیرا گفتم برو بیرون همین الان. باشه. بیا تو در ببند. بله بابا. پس تو دوبار ازدواج نکردی، درسته؟ این حرفی بود که به من زدی. بله همینو گفتم. چیزی شده؟ داری به من دروغ میگی. بابا حتما سوء تفاهمی شده. من به شما دروغ نگفتم. بی شرم، بی حیا. ببین چجوری تو چشام نگاه میکنه و دروغ میگه. اگه تو دوباره ازدواج نکردی اداره ثبت احوال محض خنده سند ازدواج تو صنمو ثبت کرده. بگیر ببینش. من متاسفم بابا. راه دیگه ای نداشتم.